این دفعه روزگار شرط جونم دوباره بازی که دل هرکی نشستم واسه حاشیه سازی که بار دنیای مجازی و این حاشیه و سلفی تو که یه نفری آخه کجا رو گرفتی؟ این حرفایی که میزنی به من ضربه نمیزنه خدا این کارای یه پیر زنه ازم دل کندی رفتی گفتی مهراب لاشیه کارت درسته دورم پر شده آشیه فقط شرمندگیمون جلو آهنگ سازم این جاده صاف من چرا همش دست اندازم یه دستم گوشیه و کامنت های بی جواب فکر نکنم قد راحت با هم میشیم بی حساب همیشه خوشی خواستم حتی واسه دشمنم بذار راحت باشن تا دوست دارن فش بدن ولی من روانیم تو منو خوب میشناسی جلوم نمیبینمت خنجر رو از پشت بزن از اون جارو کشی که شد مدیر برنامه یا اون کفاشی که کفشش هنوزم پامه یا اون که واسه موزیک رپ یه سردرده قرص ترا میخوره که صداش برگرده ببین من وای نیستم حتی جلو از تو بهترا یادتونه اولین تکستون رو کی نوشت برا ببین من نفی نمی کنم مثل پیر زنا نیستم امیدوارم حتی تهمتی زدی از جون درات از عکسایی که پخش کردی از داداشم ببین من مثل کوه هنوزم باهاشم اینایی که امروز واسه ما سینه سپر کردم واسه مداد پیشرفت مثل یه تراشم حتی اگه نباشم مثل تو نمیتونن روشونه هم سوارشن ببین اینایی که صاف کردن داری میری بالا یه درصد فکر نکن که از هم جداشن با این کاراتو میخوای بشی اسطوره مردم باشه تو خوبی اصلا تو یه آدم خردم 10 تا انگشتم هم اصل کنم گاز میگیری بازم با آهنگی که خوندم باهات فاز میگیری واسم گفتمون خوب میدونیم داری از اون بابا میری بالا شمارم دور میزنه ببین میبینیم حالا اگه تو آهنگامون من آخر میخوندم فکر نکن شاخ بودی من به فکر تو بودم واسه این بود که به هوای من صدا تو گوش کنم هرچند فرقی هم نداشت اول و آخر منم لعنت به لحظه گرفتن ماکت واسه تو آخه بستت کرد چقدر نمک نشناسی تو از گفتنی ها گفتم حالا رسیدم به خوده دوباره دور برداشتی چیه شلوغ شده دوره هر کاری دادیم بیرون 6 تا صاحب پیدا کرد خیلی ها فش دادن و گفتم مهراب چی کار کرد اما اون از آدم های گرگ صفت از دروغ میخوای گنده بشی خیلی با شهر شلوغ ای خدافزی و سلام مسخره آخه انصافاً کی از شما پستره شما رو میبینم به چشم یه آدم ناشی انگار خیلی دوست داری تو حاشیه ها باشی آدم هایی که نیستن و تو هواشون رو داری حتی وقتی بودن نقشی نداشتی جز یه گاری زنگ این زنگای ناشناس آخه واقعیت تو همینه خودتو خوب بشناس تو کلن فعالی من تو چشات دیدم من غیر از خدا تا حالا از هیچکی نترسیدم به مولا قسم نخواستم بریز آبرو من هیچی نمیگم تو هم نمیاری برو با این سن و سالت میخوای منو خراب کنی دست خوش آرومتر چقدر گاز میگیری از پشت یا آدم بدی هستی یا بد آدمی البته فرقی هم نداره اصلا تو هر دوش از غربت محمد رضا تو اتریش تا الکلای پس مونده تو بطریش یا به روی عکسایی که تو پخشه بگو غلط کردم تکرار کن دو بخشه یکی بینمونه نگرانم خاله بیا گفتی اینا رو تو نوشتی تو حاشیه ها ولی آفرین شاگرد خیلی خوبی بود یادت بود گفتم آدم از این حاشیه ها میاد بالا به علی قسم پرواز تو سقوط میکنم تو حاشیه بساز من سکوت میکنم 2 دقیقه پیش گفتم توی دستم گوشیه با همین یه دست هیکل تو کبود میکنم میدونم تو خودتی داری فش میدی به همه این شهرت میبری بالا سرش با یه قمه از کثافت و بازی کردن با ناموس مردم با قسم خوردن به خدا و نون و جون کندم خراب کردن تو با من فقط یه عکسه هرچی طرف دارم داری واسه بهزاد عکسه داداشیان چرا داری
کردی باشه تو خوب ولی عکسان به عکسات شرف داشت تو سو استفاده کردی از دخترهای طرفدار من بر زدی ولی نیاوردی برو نترس کسی نگفتم که تو مخش کردی درو زودتر از این میخواستم حرفامو بهت بگم دار ولی مرامم میگفیز خفش و مرد باش ببین گروهت با همه دار و دسته هاش آدم دوست و بی صفت کم نداشت شرایط همکاریمون چی بود گفتی چی باشم گفتی باید بایستم تو روی داداشم از اون معلوم لعنتی و اون استدیوی گل استدیو تو جمع کن یه چمدونه یه سال بابا جمع کن خودتو یکم به خودت بیا خواستی بیای سینه خیز توی آشاش بیا یکی بینمونه نگرانم خاله بیا گفتی اینا مال تو این حاشیه ها البته دست خوش خوب اومدی تو حاشیه این یکی از اون آرزوها که تو داشتیه ببین هم من خوب میدونم هم تو میدونی تو هیچ وقت نمیتونستی و نمیتونی رقابت کنی با مهراب خسته صدا هر جا میریم مواظب باش یکی هست مثل ما یکی هست مثل ما رفاقت رو ثابت میکنم نشونت هنوز با همه شیرو که با دستای خودت واسم دوختی هنوزم زیر پاهامه هنوزم زیر پامی